پروردگارا، دلم کوچک است و گاهی ناامید می شدم. گاهی دردها را بیش از اندازه می بینم. گاهی گمان می کنم که تنهایم و تو در همان لحظه های تاریک نشانه ای می فرستی. دلی را نرم می کنی، راهی را باز می کنی و مرا دوباره به سوی خودت می خوانی. من می دانم تو مرا به خیر و برکت خواهی رساند. تو را سپاس.